میخواین ترکیه بیاین و نمیدونید چطوری بعد برای گوشی خودتون سیم کارت تهیه بکنید؟ از چه شرکت‌هایی بگیرید سرعت بهتری دارن و قیمت‌های مناسب‌تری؟ چطوری بعد از اینکه پکمون رو استفاده کردیم و شارژش تموم شد یک پک جدید بگیریم؟ پس با من همراه باشید، همه اینا رو بهتون توضیح میدم. فرهاد هستم از کانال فرهاد چنل. سلام عرض میکنم خدمت شما. امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه. قبل از هر چیزی ازتون میخوام که ما رو سابسکرایب کنید، این دکمه زنگوله پایین رو هم بزنید که بتونید ویدیوهای ما رو تماشا کنید. اگر به ترکیه اومدید و خواستین از سیم کارت استفاده بکنید، 3 شرکت معتبر و معروف هستن در بین تمام شرکت‌هایی که اینجا هستن که خدماتشون خوبه، اما در بین این 3 تا ترکسل از همه خدمات بهتری رو ارائه میده. کمی گرونتره اما قیمتاش بالاست، ولی خب خدماتش خیلی بهتر هستش. و به غیر از اون میتونید در رتبه بعدی ترک تلکام و ودافون رو خریداری بکنید که قیمت‌های پایینتری دارن، اما خب سرعت اینترنتشون، آنتن دهیشون کمی ضعیف‌تر از ترکسل هستش. در شبکه اینترنت ترکسل میتونید 30 مگابایت بر ثانیه دانلود داشته باشین که اون رو در رتبه 33 جهانی قرار میده. به نظر من سرعت خیلی خوبی هم هستش. اگر توی فرودگاه اومدین و خواستین سیم کارت بخرین، به نظر من این کار رو نکنید، چون فرودگاه به شما گرونتر سیم کارت رو میده. به داخل شهر بیاین و از داخل شهر سیم کارت رو بگیرید، به صرفه تر هست براتون. شرکت ترکسل فکر میکنم الان سیم کارتاش حدود 250 لیر باشه که قبلا خب من 5 6 سال پیش که اومدم اینجا 40 50 لیر بیشتر پول ندادم. یه سیم کارت موقت به شما میده که روی پاس شما 120 روز فرصت هست که اینجا بمونید. اون سیم کارت هم 120 روز کار میکنه براتون و بعد از 120 روز اگر خواستین اینجا بمونید و اقامتتون رو تمدید کنید، باید گوشی خودتون رو رجیستر بکنید و به اداره ورگی دایرسی و هم اداره مالیات مراجعه بکنید. با پرداخت هزینه بین 2500 تا 3000 لیر گوشی خودتون رو رجیستر بکنید که بتونید توی اینجا از شبکه مخابراتی اینجا استفاده بکنید. اگر گوشیتون 2 تا خشاب داره جای سیم کارت داره، میتونید 120 روز هم توی خشاب دوم از گوشیتون استفاده بکنید و معمولا هر سال با سال جدیدی که میاد دوباره این تمدید میشه و میتونید استفاده بکنید. اما اگه میخواید اینجا بمونید و زندگی دائمی رو داشته باشین، پیشنهاد میکنم که حتما گوشیتون رو رجیستر کنید یا حداقل یه گوشی از توی ترکیه خریداری بکنید که رجیستر شده هستش. خرید سیم کارت به صورت اینترنتی بسیار بصرفه است، اما نیاز دارین که حتما پاسپورت یا کیملیک داشته باشید تا بتونید این خرید رو انجام بدید و حتی کارت بانکی. کارت بانکی ترکیه رو اگه ندارید، میتونید مراجعه کنید به داخل شهر، دفاتر ترک تلکام، ودافون یا ترکسل. اونجا سیم کارت رو برای خودتون تهیه میکنید، پاسپورتتون رو بهشون ارائه میدید، یه کپی میکنن و به شما سیم کارت رو میدن. 120 روز بعد هم اگر که کیملیکتون اومد، کیملیکتون رو هم ببرید تا شماره اون رو ثبت بکنن و رجیستری گوشیتون رو هم ثبت بکنن تا بتونید دائما از این سیم کارت استفاده بکنید. سیم کارت های اعتباری هستن، اما شما میتونید هر ماه اونها رو شارژ بکنید. پک هایی که میخرید 1 ماه هست و بعد از 1 ماه از بین میره. چه استفاده بکنید چه نکنید، بعد از 1 ماه باطل میشه و شما دوباره باید پول بپردازین تا پک جدید بگیرید. معمولا پک ها اینطوریه که شما میتونید ازش 500 دقیقه باهاش صحبت بکنید، 1000 تا SMS بفرستین و حدود 6 گیگ هم اینترنت داشته باشین. وقتی هم که سیم کارت رو می‌خرید، این موضوع رو فراموش کردم بگم، توی سیم کارتتون برای اولین بار این پک موجود هست، یعنی میتونید تا 1 ماه استفاده بکنید از این امکانات. این 250 لیر داخلش این رو هم داره. اما بعد از اون اگر خواستین دوباره ماه دوم شارژ بکنید، میتونید با نصب اپلیکیشن حسابیم برای برنامه ترکسل از طریق در واقع گوگل پلی یا حتی iOS میتونید این رو به صورت اینترنتی انجام بدید و تعرفه‌هاش حتی توی اپلیکیشنش مناسب‌تر از خود مغازه‌های در واقع دفاتر خودش هستش. تو اپلیکیشن میتونید ثبت نام بکنید، ایمیلتون رو وارد بکنید، حساب بانکیتون رو اگر دارید وارد بکنید و از اونجا ماهانه خودتون رو شارژ بکنید. من چون خودم زیاد تماس تلفنی مستقیم در واقع با کسی ندارم، همیشه پک‌های فقط اینترنتی رو تهیه می‌کنم که قیمتش مناسب‌تره. مثلا شما اگر می‌خواید هم مکالمه داشته باشین هم SMS بفرستین، با 50 لیر میتونید مثلا یه اینترنت 4 گیگ بگیرین، 1000 تا SMS، 500 دقیقه مکالمه. اما اگر که نمیخواین و مصرف اینترنتتون در واقع بیشتر هستش و تماس یا SMS ندارین، میتونید مثلا با همون 50 در واقع لیر حدود 6 گیگ یا 7 گیگ اینترنت برای خودتون تهیه بکنید و با اون فقط طریق برنامه اسکایپ یا حالا تلگرام یا واتساپ تماس‌های خودتون رو برقرار کنید. من که این کارو میکنم که به نظر من به صرفه ترم هستش. هر چند وقت یه بارم یه مالیات جزئی روی سیم کارت شما میاد که توی همون اپلیکیشن حسابیم شما میتونید مشاهده بکنید و اون رو به صورت لیری پرداخت بکنید.
سیم کارت های دائمی کمی تفاوت دارن، به صورت قبضی هستن و این قبض حالا به صورت SMS معمولا برای شما میاد یا تو همون اپلیکیشن خودتون نشون داده میشه که میتونید پرداخت بکنید. اونها هم همین جوریه تقریبا. شما یه مبلغی رو میزنید و میتونید از پک های مربوطه استفاده بکنید. سیم کارت در واقع به نام شما هستش و مواظب باشین که سیم کارتی که به نامتون هست رو در اختیار دیگران قرار ندید، چون هر گونه سوء استفاده از اون سیم کارت به پای شما نوشته میشه. اگر خواستین به ایران برین و در واقع مدتی رو در ترکیه نباشین، اگر خطتون به صورت اعتباری باشه که خب قطع خواهد شد و برای اینکه قطع نشه به نظر من هر چند وقت یه بار یه مبلغ خیلی جزئی رو شارژ بکنید توی اپلیکیشنتون که این تلفنتون پابرجا بمونه و قطع نشه. اگر هم تلفنتون به صورت دائمی هست و سیم کارت دائمیه و اعتباری نیست، حتما دنبال کنید که ببینید چقدر براتون بدهی ماهیانه ثبت میشه و اون رو به موقع پرداخت بکنید که خدا نکرده مشمول جریمه و قطعی تلفن نشید. اگر هم سیم کارتتون رو در دست یک نفر دیگه سپردید و به ایران رفتید، از اون بخواید که این کار رو حتما براتون انجام بده به موقع که مشکلی براتون پیش نیاد. توی ترکیه خیلی هستن که وقتی که میان برای خونهشون هم میخوان اینترنت بگیرن. شرکت ترک تلکام توی اینترنت خونگی معروفتر از شرکت‌های دیگه است و یه شرکت دیگه هم هست به نام ترک نت که حتی سرعت و خدماتش خیلی بهتر از ترک تلکامه، اما متاسفانه در سراسر ترکیه در واقع زیرساخت نداره. اما باید قبلش بپرسین از ترک نت. حتی اپراتوراشون انگلیسی هم صحبت میکنن، قشنگ بررسی میکنن منطقه شما رو و بهتون میگن که شما میتونید از خدمات اینترنتشون استفاده بکنید یا نه. من خودم شخصا از ترک نت استفاده میکنم. اول از ترک تلکام استفاده میکردم، هم سرعت خیلی کمتری نسبت به ترک نت داشت و هم که مبلغ خیلی بیشتری دریافت میکرد و در نهایت وقتی هم که میخوای ببندی قراردادت وقتی که تموم میشه، ترک تلکام اینجوریه که شما تا زمانی که نری و اعلام نکنی که من دیگه نمیخوام ادامه بدم، حتی با اون که قراردادت تموم شده برای شما پول میندازه و حتما باید بری ببندی، یعنی اینترنت خودت رو. در غیر این صورت مشمول جریمه میشی و ممکنه اگر متوجه این جریمه ها نباشی یه مبلغ خیلی زیادی رو هنگام خروج از ترکیه از شما بخوان توی فرودگاه بگیرن یا حتی توقیف اموال وکیل شرکت بگیره. اینا مواردی بوده که ایرانی ها به من گفتن که ما حواسمون نبوده، فکر کردیم مثلا 2 سال بعد قرارداد اینترنت خونمون تموم شده دیگه میتونیم مثلا اعلام هم نکنیم و استفاده نکنیم، در صورتی که اون هی پول مینداخته. اینا هم نمیدونستن. بعد از 1-2 سال بهشون زنگ زدن گفتن مثلا 5000 لیره بعد بیارید پرداخت بکنید، در غیر این صورت حکم توقیف اموال میگیریم، تو فرودگاه ممنوع خروجتون میکنیم، بعد جریمه شو بپردازین. این رو در نظر داشته باشین که ترک تلکام این کارو باهاتون میکنه. اما ترکسل اینجوری نیست. ترکسل هر زمانی که خواستین، حتی اگر قرارداد داشته باشین، میتونید وسط قرارداد کنسل کنید و دیگه ازش خدمات دریافت نکنید. هیچ پولی اضافه تر ازتون نمیگیره، حتی حق کنسلی هم ازتون دریافت نمیکنه. ولی ترک تلکام به این صورتی که وقتی بخواید زودتر از قراردادتون در واقع کنسل بکنید، باید کل مدت قرارداد رو پولش رو به صورت تعرفه آزاد اون حدی که تعیین شده بپردازید. مثلا بعد ماهیانه 70 لیر تا پایان 2 سال رو بپردازید تا بتونید ببندید. من خودم از ترک نت استفاده میکنم. پیشنهاد میدم شما هم همین کارو بکنید. تا یه برنامه دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که از این فیلم استفاده کرده باشین. خداحافظ.